سلام، وقت شما بخیر. ایشالله که خوب باشید، از اوضاع و احوال کرونا در امان، چه در کانادا چه در ایران یا هر جای دیگه دنیا. امروز هم در خدمتتون هستیم. مثل روزهای گذشته، در واقع باید بگم مثل هفته‌های گذشته، سعی کردیم هر هفته لایوی داشته باشیم در خصوص آموزش در کانادا، تحصیل در کانادا، کاری که تخصص ماست، و در واقع ارتباط بگیریم با مدیران مؤسسه‌های آموزشی مختلف، اونایی که در واقع مدیران مدرسه ها، مدیران کالج ها، دانشگاه ها، و خب سوال کنیم ازشون شرایط رو، اوضاع احوال رو، رشته های خاص رو، خلبانی رو کار کردیم، رشته دیگر هم سعی می‌کنیم داشته باشیم. سعی می‌کنیم در آینده افرادی رو در واقع که مسیر مشابه شما رو در کانادا گذروندن یا دارن میگذرونن دعوت کنیم اینجا باشن که برای اون مسیری که رفتن رو تعریف کنن. به این ترتیب خیلی کمک میکنه به شما که بدونید اون مسیری که دارید میاد چطوری باشه بهتره یا چطور اصولا میتونه باشه. امشب من مهدی زنوریان، مدیر مؤسسه پلیز، میزبان خانم سارا بلینگ هستم. ایشون یکی از مدیران آموزش پرورش استان انتاریو در شهر لندن هستند، شهری که در حومه تورنتو در 200 کیلومتری تورنتو واقع شده. از ایشون سوالامون میپرسیم، اوضاع احوال کرونا و باز شدن مدارس و عرضم به حضور شما که تمام جزئیاتی که ممکنه سوال شما باشه میپرسیم، یه گپ کوتاه میزنیم. هر سوال دیگه‌ای وجود داشت و که وقت نشد در اون محدوده که با ایشون هستیم مطرح کنیم، اینا رو میذاریم بعد از اینکه در واقع ایشون از جلسه خارج شدن. بنده خدمتتون هستم، اگه سوالی بود پاسخ میدیم. ضمن این که اگه سوالی اینجا پاسخ داده نشد، این حق برای شما محفوظه که سوالتون رو در قالب یه جلسه مشاور رایگان با ما داشته باشین تلفنی، و مشاورین ما با حوصله با در واقع 3 سطر پاسخ خواهند داد و قرارمون این است که همه اتفاقاتی که اینجا میفته در واقع مفید باشه و اطلاعات بیشتری رو به شما برسونه. خیلی خب، بذارید من خانم سارا رو دعوت کنم به لایومون. امیدوارم که اینجا بتونم پیداشون کنم. هنوز نه. و ایشون در واقع مدیر امور بین الملل آموزش پرورش منطقه هستند. خیلی از سوالایی که متقاضی از ما دارن خب خیلی راحت امیدواریم که ایشون بتونن پاسخ بدن و کمکی باشن برای مسیری که شما برای فرزندانتون در کانادا پیش رو دارید. خب هنوز من ایشون رو ندارم. من یه توضیح تا ایشون تشریف میارن بدم که اصولا سیستم آموزش و پرورش در کانادا یک سیستم استانی است. پس شما هر سوال و جوابی که میشنوید مربوط به یک استان خاص میتونه باشه. الان ما داریم راجع به انتاریو حرف میزنیم. راجع به سایر استان‌ها میتونه جواب‌ها یه مقدار نه زیاد متفاوت باشه. حتی از اونجایی که مدارس یا آموزش پرورش‌ها در واقع تحت نظر شهرداری‌ها یا در قالب قوانین شهری کار میکنن، حتی از یک منطقه آموزش پرورش به یک منطقه دیگر میتونه این موضوع متفاوت باشه. به طور مثال در شهر تورنتو، مرکز شهر تورنتو، 2 تا منطقه آموزش پرورش وجود داره که قوانینشون بازم میتونه با هم یه مقداری متفاوت باشه. من خانم سارا تو رو خدا بیا هنوز پیداش نمی کنم. بچه چیز جالب میگم، بچه ببخشید من معمولا مخاطبام خلاصه اونایی هستن که نوجوانن، ولی اگه اولیا اینجا هستن من عذرخواهی میکنم. یکی از نکاتی که جالبی که وجود داره ما تو لایوایی که با کانادایی داریم اینه که تقریبا هیچ کدومشون با اینستاگرام آشنا نیستن. یعنی قبلش میگن ببخشید چجوری میشه اکانت ساخت، و من میگم که هیچ اکانتی نداری، نه میگه نه هیچ وقت ندیدمش، در حالی که تو ایران خب پر مخاطب ترین اپلیکیشن اینستاگرام. من توضیح میدم که ببخشید مخاطبای ما عموما تو این فضا هستن. خیلی هم خوب، هنوز ندارمشون. باید تلاش کنم که یا حداقل یه جوری پیداشون کنم. الان پیداش میکنم و خلاصه یه چیزی بهش میگیم که بیاد ایشون. خیلی هم خوب، من توضیح میدم. آره در واقع تا ایشون تشریف میارن من توضیح بدم که
همونطور که عرض کردم سیستم آموزشی کانادا یک سیستم استانی است. ما اصولا در کانادا چیزی به نام وزارت آموزش و پرورش کشور نداریم. وزارت آموزش و پرورش ها استانی هستن. برای همین پالیسی ها قوانین استانیه. این موضوع در مورد دانشگاه هم صدق میکنه. یعنی شما وقتی مدرک مثلا لیسانس فلان چیز رو میدین از فلان استان، وقتی میخواین در فلان استان دیگری برید باهاش کار کنید، ازتون میخواین که اینو تطبیق بدید. این موضوع اتفاق عجیب غریبی نیست، شدنیه، ولی باید بدونید که این اتفاق میفته. یعنی عجیب نخواهد بود اگه از شما تو استان بعدی بخواین که خب این استان اولیه رو در واقع مدارکش تطبیق بدین. و البته که شما به همین دلیل خوبه که استانی که انتخاب میکنین برای تحصیل خودتون یا فرزندتون استانی باشه که در واقع از قبل آماده باشد. بدونید کجا میخواید برید که نیاز به تغییر نباشد. خانم سارا رو امیدوارم. Hey Sarah. Hello. How's it going? Good, thank you. How are you? Fine, thanks. Thanks for joining us. My pleasure. Yeah, actually, I was talking about the education system in actual Canada. However, this is your job, so I believe you are the best person who can actually explain us about this, and then and whatever you think it's good for audiences who are interested in coming to Canada or sending their children to come to Canada. Sure. So go ahead. Okay. Well, thank you for having me today. No problem. So I work at a public school board, which means our school board is governed by the Ministry of Education for the province of Ontario. Thank you. So may I just translate every okay, thank you. Actually خب بچه‌ها میگن که من از یکی از مناطق آموزش پرورش مدارس دولتی آموزش پرورش، مدارس دولتی مدیریت میشن توسط و فاند میشن، اصولا هزینه‌شون رو دولت میده توسط دولت اونتاریو. Go ahead. So school boards are regional. So the Thames Valley District School Board covers the City of London and some of our smaller communities outside of London. So we have a very large geographical district at Thames Valley. بچه میگن که ما اون منطقه آموزش پرورش ما که تامس ولی اسمشه، منطقه است که شهر لندن عرض کردم حومه تورنتو در غرب تورنتو. حومه تورنتو یک منطقه از شهر لندن و یک مجموعه جغرافیایی بزرگی در حومه شهر لندن رو در بر میگیره. So the Thames Valley District School Board has 78,000 students enrolled at 160 different schools. Wow. میگن که ما 78,000 دانش آموز داریم و how many schools you said? 160. و 160 مدرسه. That's perfect. 27 of those schools are secondary schools. So far fewer secondary schools because they tend to be bigger. بچه 27 از این مدرسه‌هایی که دارن از 160 تا سکندری به معنای های اسکولن، یعنی دبیرستان. Okay. 12 of the secondary schools are in the City of London, and this really seems to be where international students want to be. It's a little bit isolating in some of our smaller communities because there's no public transportation. So students really like to be in the city where they can have a little bit more freedom of movement with the city bus. میگن که 12 تا از این مدرسه‌هایی که داریم مدرسه‌هایی هستن که در شهر لندن و دانشجوی خارجی علاقمندن با اینا در واقع اینجاها درس بخونن. شهر لندن شهر بزرگی نیست، یک شهر متوسط تلقی میشه در لندن در کانادا، بنابراین رفت آمد تو این شهر تو هر کدوم از اینا درس خوندن راحته برای در واقع جابجایی. So what being a public school board means is that our curriculum comes to us from the Ministry of Education. So across all public school boards in Ontario, the same curriculum expectations are in place. میگن که مدرسه پابلیک اصطلاحاً یا اسکول بورد مدرسه پابلیک به مدرسه گفته می شود که تمامی بودجه و قوانینش از دولت میاد و کاملا بر اساس قوانین دولت اداره میشه. So at Thames Valley, students can be really assured to get the same top quality education at any of our schools because, again, the standards are expected from all of our schools, and all of our schools have teachers who are highly trained and who have to meet
Ministry of Education qualifications. و میگن میتونید مطمئن باشید که در هر کدوم از مدارس منطقه ما درس بخونید یک حداقل استانداردهایی در همه جا رعایت میشه. بنابراین با معلمین درجه یک، معلمینی که آموزش دیدن، بعد اینجا بچه اینجا معلم شدن خیلی سخته، آموزش دیدن، شرایط استاندارد در همه مدارس، میتونید در واقع منتظر یک کیفیت خوب باشید. So students will often ask, well, what's the best school in the city of London for me? Yes. And I think it depends on a few things. One of the biggest differences in our schools are the size. We have very large secondary schools and we have very small secondary schools. So some students feel more comfortable in one or the other. میگن که خیلی از ما میپرسن که بهترین مدرسه منطقتون کدومه. این خیلی بستگی به این داره که دنبال چه نوع مدرسه‌ای میگردین. اگه مدرسه بزرگ دوست دارین، بعضیشون خیلی بزرگن، بعضی خیلی کوچیک، ممکنه شما راحت‌تر باشید تو مدرسه کوچیک درس خوندن یا بزرگتر درس خوندن. We also have specialized programs at some of our schools. So at any school, students will get the credits they need to graduate, but some of our schools have specialized programming. We have over 65 specialized programs, and they range from healthcare to technology to cooking, to an aviation program. So really, if a student has a really specific interest, we will try obviously to match them to a program that can foster that interest. Perfect. میگن که ما 65 تا برنامه میشه تعبیرش کرد به رشته تحصیلی، اوکی، ولی اینقدر مثل رشته ما تجربی و ریاضی نیست این تعریفه ها. 65 تا رشته در واقع خاص داریم تو حوزه های مختلف. یعنی شما میتونید هاسپیتالیتی رو مثلا یا هلث کیر رو، اینا رو میتونید جداگونه اگه بدونیم که شما میخواید به طور خاص تو کدوم حوزه درس بخونید، میتونید بفرستید فلان مدرسه‌ای که این رو ارائه میده. It's a lot easier, I think, in high school to try out different courses before you get to university. So if a student thinks they might like a specific course, they can try it out in one of our schools. And if they realize they don't like it, that's good to realize before they apply to university for that program. میگن که خب خیلی خوبه اگه اولش بدونید میخواید بعد کجا برید. یعنی چی؟ یعنی اگه میدونید میخواین پزشکی بخونید، خوبه بدونید چی میخواین بخونید که بعداً اون واحدها رو باید بگیرید که بتونید وارد اون در واقع دانشگاه و اون رشته بشید. از قبلش اگه ما بدونیم شما رو در مدرسه میفرستیم که این پروگرام‌ها رو داره، میتونید پس کنید و به اون رشته که میخواید برسید. So I think London is the perfect size city for international students to come and join us in. It's a safe city, it's a clean city, but it has everything students need to feel comfortable. And it's a little bit easier to, I think, make a home here in London than it is in maybe a bigger city when students first arrive, especially if they're teenagers. Yeah, I agree with you. You know, میگن که لندن یک شهریه که یک شهر متوسطی است که خیلی خیلی مزیت‌هایی داره، چه به لحاظ هزینه، چه به لحاظ نوع زندگی، چون یک شهر دانشجوییه. لندن و شهرهای مشابهین بسیارن در اطراف شهر بزرگ. هزینه‌ها کم، رفت و آمدها راحته و میگن مخصوصا برای تینیجرها، برای بچه‌ای که نوجوان‌ها، خیلی خیلی شهر آرومیه و خیلی کمک میکنه که زندگی روتینشون داشته باشن. And the great thing, of course, about London is that students can come to us for high school and stay for really good post-secondary if they want. We've got a really strong college in London and a really strong university that welcomes international students and really wants to provide top quality education for students. و میگن که این شهر همون که عرض کردم شهر دانشجویی، این شهر یکی از بهترین دانشگاه کانادا توش، دانشگاه استان، یکی از بهترین کالج‌ها، کالج فنشا و چندین دانشگاه دیگه. بنابراین یه شهر دانشجویی داریم، راجع بهش حرف می‌زنیم که اگه بچه‌ها بیان اینجا درس بخونن تو مدرسه، به راحتی میتونن منتقل بشن به اون در واقع دانشگاه‌ها و یک کیفیت خوب آموزشی در حوزه دانشگاه هم خواهند داشت همین شهر. And I think Thames Valley, we work so closely with university and college partners because we understand that very few international students come to Canada just for high school. They want to come for high school and then continue on to post-secondary. So our goal is to get students through our program with a top quality high school education so that they can get into the university program they want to. میگن که همونطور که ما به تجربه متوجه شدیم اینه که کسی که میاد کانادا دبیرستان میخونه منظورش این نیست که بیاد فقط دبیرستان رو بخونه و برگرده. همه برنامه‌شون تحصیل در دانشگاه بعدش. برای همینه که ما با همکارهای دانشگاهیمون، همونطور که گفتن توی لندن چون یه شهر دانشجویی، با دانشگاه و کالج مختلفی که اینجا هست ارتباط دارن و سعی می‌کنن ارتباطات رو حفظ کنن که بهترین کیفیت آموزش هم
همونطور که در مدرسه ارائه میشه در دانشگاه و کالج هم ارائه بشه. So Thames Valley, although we're a very large school board, we maintain a fairly small international program, and that's important to us because we really want to make sure when students come to Thames Valley that they're getting the authentic Canadian high school experience. We want to make sure our international students are in classes doing work with other local students so that they can be prepared to work with international and local students at university. میگم بچه خیلی برام مهمه که در واقع افرادی که دانش آموزایی که میان، خب سن بچه‌ها کمه، معمولا تو دبیرستان یا حتی دبستان هم میان، ما خیلی برام مهمه که اینها رو با در واقع فضای داخلی کانادا با دانش آموزایی که کانادایی‌ان مچ کنیم، با هم هماهنگ بشن به یه شکلی که اونا راحت باشن، چون خارجه طبیعتاً کمتر از داخلیان تو مدارس دولتی و غلبه با داخلی هاست. بنابراین مدرسه‌ها کمک میکنن و تلاش میکنن برنامه‌ای داشته باشن که بچه‌های خارجی هم بتونن با بچه‌های داخلی راحت‌تر ارتباط بگیرن، سریعتر به یه سطح همسانی برسن. So this year we had about 450 international students spread out over 32 schools. So again, it's really important for us to make sure when international students arrive that they have the most authentic Canadian experience they can have, where they are immersed in the English language and where they're immersed in a Canadian academic culture. Because really, if you're going on to college or university, it's not just the language you need to understand the academic culture of our schools. Exactly. بچه میگن 450 تا ما امسال دانشجوی خارجی داشتیم، تو 32 تا مدرسه جاشون دادیم و خب خیلی برام مهمه که اینایی که میان فقط زبانشون خوب نشه، چون دغدغه اولیه من الان سوالی که قبل از چیز دارم، قبل از لایو داشتم که حالا پرسیده شده، خیلی راجع به زبان بلد نیست بچه‌ی من چیکار کنم. میگن این که خوبه، این که درست باید بشه، ولی بیش از اون فرهنگه، بعد تو فرهنگ کانادایی آشنا بشه با اون فرهنگ تا بتونه زندگی کنه. We also have a homestay program here at Thames Valley to make sure that students can live with local Canadian families, which I think also really helps with with becoming part of our local community, because you'll have a family looking after you, making sure that you're participating in the local community. Yeah, exactly. بچه یه هومستی یه اصطلاحی است، من بعد میتونم توضیح بدم جزئیاتشو، که در واقع بچه‌ها میتونن اگه کسی اینجا نداره، چون مدارس دولتی خوابگاه ندارن، مدارس خصوصی دارن، بعد به جای اون یه خانواده‌های اطراف I'm trying to just shortly explain about the homestay, what's the homestay. So آره، و بعد در واقع اونا بچه‌ها رو نگه می‌دارن. یه خانواده کاناداییه که چک میشه توسط پلیس، توسط همه چیز مطمئنه، مدرسه تاییدش میکنه، نزدیک اونا هست، بنابراین نزدیک مدرسه است، معمولا خودشون یه بچه همسن این شکلی، معمولا هم همجنس، مثلا یه دختر داره دنبال یه دختر دیگه میگرده، یکی از اتاقاشو کامل میذاره در اختیار و اون دو دختر با هم بزرگ میشن. عملا میگن این خیلی خوبه برای اینکه بچه‌ها از بچگی با فرهنگ کانادایی آشنا بشن و بزرگ بشن، به این ترتیب هم سطح زبانشون تقویت میشن، با فرهنگ کانادایی آشنا میشن. باید. So I have been an international student twice, and everyone in my office has been an international student. So we have all lived with homestay families, and we understand that really sometimes that match is more important than the school, because students will have a great time no matter what school they'll go to. They will learn, they will join clubs, they will make friends, but we really focus on making sure that homestay match is important, because we know that without that good match, the experience is not as strong. و میگن خیلی خیلی مهمه که در واقع کدوم بچه رو به کدوم خانواده بسپاریم، این که دقیقاً بدونیم تجربه درستی خواهد بود. میخوام بگم این خیلی مهمه، مدرسه هم بهش اهمیت میده، هم پدر و مادر اهمیت، هم ما تاکید میکنیم که اهمیت بدین. یعنی چی؟ یعنی هر بچه‌ای رو به هر خانواده نمیسپرن، اصلا قبلش یه فرم میدن، میگن چه جوری دوست داری باشه و خانواده با اون فرهنگی که شما میخواید، مثلا اینجوری غذا میخورید یا شما اینجوری دوست دارین زندگی کنه، بر اساس اون. یا مثلا بچه بزرگ نداشته باشه، اصلا بچه کوچیک داشته باشه، جنس مخالف نداشته باشه، اصلا داشته باشه، هر آنچه میخواید میتونید در واقع تقاضا کنین و یه چیز مناسب براتون پیدا میکنن که بچه رو بسپارین بهش، که اون چیزی بشود که هم مدرسه انتظار داره هم شما. So when students come to Thames Valley, we will assess their English level, and then we will make sure they are timetabled appropriately. So it's really important for us for students to be in classes that are not too easy, but also not too hard. We will support students in their ESL learning as well as their academic learning. So at no point that the students are studying with us is it
a wasted time. Those are all hours that are counting towards credits for graduation. و میگن که خب در مورد زبان چیزی که مهمه اینه که ما تلاش میکنیم که به سرعت بچه‌ها رو به لحاظ زبان به یه سطح لازمی برسونیم. هم حالا کورسای زبان درسی عادی داریم که همه میگذرونن، بچه‌ها شما میگذرونن، تو اونا تقویت میشن. هم کورسای آموزش انگلیسی جداگانه داریم که کمک میکنیم کسایی که عقباً برسن، چون خیلی برامون مهمه که کیفیت این زبان توی کیفیت خیلی تاثیر میذاره تو کیفیت آموزش. And because we're such a large school board and we can really support students at any level of learning, we don't require transcripts or a language score as part of our application process. Because students can really be at any level and still succeed and be supported, we're happy to accept any student who is ready and mature enough to study abroad. مثلا میگن به این دلیل که ما مجموعه خیلی بزرگی هستیم دیگه، چند صد مدرسه، چند صد اشتباه گفتم، 160 مدرسه، باعث میشه که ما همه سطوح زبان انگلیسی رو داریم. پس به این دلیل ما اصلا از شما نمیخوایم مثلا نمره زبان مثل آیلتس یا تافل بیارید، اصلا نیازی نیست. در هر سطحی باشید ما بتونیم تو اون سطح بچه رو بذاریم و ادامه بده. So next year, I'm sure lots of you have questions about next year and what that will look like because of COVID-19. I don't have a lot of information yet. We're a ministry-funded school. Because we are a public school board, the Ministry of Education is implementing a plan that can be used by schools across the province. میگن که بچه‌ها میدونم که خیلی سوال دارین راجع به کووید 19، راجع به کرونا و در واقع، ولی واقعیتش اینه که من اطلاعات زیاد الان نمیتونم بهتون بدم. وزارت آموزش پرورش استانی انتاریو داره تلاش میکنه تا قوانین رو در واقع بسنجه، شرایط رو، و بر اساس اون قوانین جدید ایجاد بکنه که بدونیم میخوایم چیکار کنیم، ولی الان واقعا اطلاعات خاصی نمیتونیم بدیم. So we are going to be implementing our plan, our return plan over the next few months. My opinion, my guess is that we will be doing part-time online classes and part-time in-person classes. I think it'll be a hybrid model of both. Nice. میگن من شخصا فکر میکنم داریم به این سمت میریم. Are you talking about this September or just or even right now? So right now it's all online. Coming in September, I think it'll be a mixture of both. I see. میگن که برای سپتامبر، برای ترم پاییز، تصور من اینه که داریم به این سمت میریم که یه تلفیقی از یه مقدار کلاس آنلاین و یه مقدار از کلاس حضوری برگزار بشه. But as we all know, it's a changing situation and things can change as we get new information. But we'll certainly, we're not hiding any information. As soon as we get the information about what school will look like, we're going to share it with everyone because we want everyone to be able to make the decision whether they want to come in September, whether they want to maybe wait until February, or maybe even wait until the next school year. میگن در هر صورت هر اتفاقی بیفته ما اطلاع رسانی میکنیم. حالا اطلاع رسانیشون از طریق سایت‌های خودشون میتونه باشه یا از طریق ایجنت‌های مثل ما که رسما ایجنتشون هستیم. اطلاع رسانی میکنن، شرایطو میگن و حالا بعضی دوست دارن که ژانویه سپتامبر بیان. اگه دوست ندارید میتونید تبدیلش کنید به فوریه، در واقع میشه ترم 2 ترم زمستان. اگه نه هم میتونید تبدیلش کنید به ترم بعدش، ولی منطقش اینه که همین که میگن، یعنی احتمالاً سپتامبر حضوری و غیر حضوری تلفیقی برگزار بشه. So are there any specific questions I can answer or any kind of specific information? Oh yeah, lots of questions. Actually, we already asked our audiences to just ask the questions, and we had some questions before starting. And however, during your studying, I hope you can see some questions over here. Yeah. So I will start. I want to start with the previous questions because they are in priority. They had their questions already. So hold on. Okay. So I will start reading in Persian and then translate it for you. Sure. Okay. خب اول خانم سارا سفری پرسیدن که پسرم کلاس اول میخواد بره، میخواستم ببینم میشه اونجا کلاس آنلاین برداره. The question is that the son is going to grade 1. May he start completely online courses or online programs? So for September? Yes.
So we're not sure right now, all grades are online. So for September, we're not sure what it's going to look like yet. If it's a mix of online and in class, there will be fewer students in class every day. So right now, in a normal year, grade 1 would probably have about 22 students per class. Next year, it may be fewer than that, or students may go every other day. So we're still waiting to hear what that will look like. We know I have 2 children who are in grade 1, and it's not easy for them to learn online. It's really challenging. So I think the Ministry of Education is trying to come up with a plan that will work for younger children, because so much of their education here in Ontario is play-based and really interactive. So I don't think it'll be all online in September, but again, we'll have to wait to see what the ministry releases. میگن که خانم سفری در مورد جواب شما میگن که خیلی سخته الان پیش بینی کنیم میشه آنلاین بشه کلا یا نه کلاس اول، ولی همونطور که میگن کلاس اولی اصولا سالهای اول مدرسه در کانادا بسیار بسیار بر اساس بازی، خیلی آموزش نیست. پس میگن به همین دلیل خیلی نمیشه آنلاین روش تمرکز کرد، چیزی یاد نمیگیرن. بچه‌ها هم براشون خیلی چالنجینگه، خیلی هم چالش داره چجوری میتونن آنلاین ارتباط بگیرن و آموزش بگیرن. اینه که خیلی جذاب نیست. هم داریم بچه‌ای که با مشکل مواجه میشن، اما جواب قطعی که آنلاین میشود یا نه رو بعداً میدیم. یه توضیح هم دادن که در حالت عادی که من سریعتر میگم که بریم سوال بعدی، در حالت عادی کلاسام 22 تاست، ولی پیش بینی اینه که مثلا بهمون بگن خیلی خب حالا کلاسی که میخواد برگزار شه تعداد هر کلاس کمتر بشه و مثلا یه عده این روزا بیان یه عده اون روزا بیان پارت تایمش کنن، یه خورده از آموزش بره آنلاین. اوکی تانک یو. سوال بعدی این که چطور میشه آقای اسم سخته، چطور میشه برای ادامه تحصیل دانشگاه اقدام کنم؟ خب بچه اینجا این سوال نیست، تو لایو دیگه باید بگیم اینو. پسرم سال دیگه کلاس 6 میره، از چه سالی اقدام میتونم بکنم؟ از هر سالی، از کلاس اول ابتدایی میشه اقدام کرد. Some questions are very easy, so I'm trying to just skip them with the short answers. Sorry. بعد بچه‌ای که بدون با زبان انگلیسی میرن اونجا چطوری میتونن برن مدرسه؟ جواب این سوالو دادن، گفتن که در واقع آموزش دارن، یعنی نگران نباشید. بچه‌ها حتی با آموزش پایین‌ترم، با زبان پایین‌ترم میتونن آموزش بگیرن. Some of the questions are about your explanation before, so I'm trying to just repeat those explanations. And then خب من خودم تو شهریور میرم دانشگاه. آقای گوزالکیز گفتن خب خسته نباشین، خیلی عالی که میرین دانشگاه. فکر کنیم سوال دارین. هزینه. Okay, how about your tuition fees please? So our tuition fees are for next year are $14,700. And if students require a homestay, the homestay, it varies a little bit depending on when the student arrives, but it's about $12,000. So for 1 year, it's between 26,500 and 28,000 Canadian, depending on the homestay options. خیلی خب، میگن شهریه ما $14,700 کانادا برای یک سال تحصیلیه. سالی $12,000 برای هومستی میگیریم. در واقع میگیریم که در اون خانواده ها میگیرن. این میشه مبلغ شهریه که تو یک سال بعد پرداخت میشه. Is there any difference between a secondary school or a primary school? Because There is. So the $14,700 is for secondary school, and the elementary school is about $1,200 less. بچه برای ابتدایی کسایی که دبیرستان نیستن توضیح هم بدم که اینجا از نهم دبیرستان ترقی میشه، یعنی نهم، دهم، 11 و 12 4 سال. توی ابتدایی elementary رو دارن 1200 کمتر از این میگیرن. اوکی thank you. سلام دخترم مثلا میره کلاس دوم، آیا میتونه بره کانادا با والدین و شرایط رفتن چطوریه؟ اینو من باید توضیح بدم شرایط والدین و اینها رو، ولی میتونن برن. بله کلاس دوم میتونن برن. برای گرفتن تابعیت چیزی میدونید؟ بله بعداً باید صحبت کنیم، موضوع این جلسه نیست. پایین‌ترین سن پذیرش از چه سنی است؟ They're wondering what's the minimum age for starting the school in Canada as an international student? So we have international students in our kindergarten program, which is 4 years old. But to live in homestay, students must be in grade 7 or 12 years old. So before that, they can come and they can be international students, but they must live with a parent or a guardian. After that, they can live in our homestay program.
میگن ما از 4 ساله هم داریم الان میگیریم، در واقع مهد کودک. اینجا مهد کودک ها که باید بگیم پری اسکول 2 ساله، 2 ساله که بهش میگن JK and SK. این 2 سال رو خود مدرسه هم I believe you can understand some of my words, right? Okay, so yeah, okay, good. آره و بعد این 2 سال رو هم اینجا ارائه میدن 4 ساله و در 4 سالگی یا 5 سالگی هم میتونن بچه‌ها بیان، ولی میگن هوم استی رو از 12 سالگی ارائه میدیم. توی اون سنای کم اگه بچه‌ها بخوان حتما باید یکی از والدین باهاشون باشه. Okay, thank you. And then next question. دخترم 10 سالشه، خانم سپید رمامزا. ولش کن، معذرت میخوام که اسم رو نتونستم سریع بخونم. سلام، دخترم 10 سالشه، بخوام واسه کالج بفرستمش. نه خب 10 سال که اول مدرسه میاد بعد میره کالج دیگه. من خودم دانشجو میکروبیولوژی هستم، میتونم اقامت بگیرم. آره امکانش وجود داره، راجبش صحبت کنیم بعدا. بریم سراغ Okay, let's go to the current questions over here. میگن احتمال ویزاشون برای گرید 7 کمه، آیا درسته؟ The question is that they heard about the lack of chance for getting visa for students who are coming in elementary schools, not secondary. Is it correct? I think it's a little bit harder for elementary school students, but I know we have about 85 elementary school students who are international students, including this year 3 from Turkey, which is I know the same visa office that issues visas. Exactly. So they have that visa office has issued us 3 elementary permits. I think like any visa, I think that the big hurdle is to convince the visa officers that a student would leave at the end of their authorized stay. Yeah. So I do think it's a little bit more challenging for elementary school students, but almost 1/3 of our, almost 1/4 of our international students are elementary age. اوکی. میگن که بچه ما الان 85 تا دانش آموز دبستانی داریم که دارن درس میخونن و 3 تاشم از ترکیه اومده. این که از ترکیه اومده الان چیزشون اینه که معلومه رفتن سرچ کردن فهمیدن که ماها که میایم ایران رو از ترکیه ویزا میدن، میگن اون اداره داره الان ویزای دبستانم میده، یعنی 1/4 ما اینترنشنال، برابر این شانس وجود داره. اما میگن در این حال میدونیم که در چالنجینگ نسبی، یعنی در واقع چالش بیشتری دارن. مفهومش اینه که شانس کمتری وجود دارد در دبیرستان، شانس ویزا بیشتر. Okay, thank you. Next question. الان هنوز فرصت هست که برای سپتامبر اقدام کنیم برای کلاس دوم. May they apply right now, for example today, for this September? Do we pass the deadlines? No, we don't have a deadline because we do review every application, and we're such a big school board that we don't have to limit our numbers. So we don't have an application deadline. We're happy to accept applications. We're still accepting applications for September, and because everything is so unknown right now, if students apply now and for whatever reason they can't get a visa or they can't get a flight to Canada or they're just too concerned to travel, we will refund all of the tuition fees, all of the medical insurance fees. We simply keep the application fee and a $100 processing fee. So we are still processing applications for September in hopes that things will be a little bit back to normal. Awesome. میگن که ما همین الان هم سپتامبر برای سپتامبر پذیرش داریم، میگیریم، نگران نباشید. اصلا ما ددلاین نمیذاریم که هر کسی هر وقتی میخواد بیاد. اصلا نگران کووید و پروازها و اینام نباشید. شما ثبت نام کنید، هزینه رو بدید. اگه به هر دلیلی نشد که بیاین، ما تمام هزینه رو منهای $100 پس میدیم. پس بدون حتی هزینه بیمه‌ای که میگیریم. بخوام بگم این معنیش اینه که چون هزینه کمی ان بیمه دارن ذکر میکنن، میخوام بگم همه آنچه میگیریم و پس میدیم منهای $100 با خیال راحت. اگه قراره اپلای کنین اپلای کنین. Students can also start with us in second semester because we're a semestered school board. We have students who start in September and then we have students who start second semester in February. و میگن ما عجله هم نیست. اگه سپتامبر نتونستید یا نشد به هر دلیلی، شما میتونید برای ترم دوم که میشه ترم زمستون که فوریه شروع میشه میتونید ترمو شروع کنید. اوکی، next question. چطوری میتونیم از الان برای ترم در کانادا برای اول دبیرستان هست؟ من جملتون اصلا نفهمیدم. چطوری میتونیم اقدام و ثبت نام کنیم؟ ادامه پیدا کرد. خب بعد چیز دیگه برای اولین ترم در کانادا but how they may apply for your school. So you can apply with Maddie. He can assist Thank you.
it's probably the best to apply through Maddie, because he can facilitate that application fairly quickly. Once we have a completed application, we strive to send out the letter of acceptance within 2 to 3 business days so that visas can be applied for. So it's a fairly quick process because we don't need the transcripts or the language test. The application documents that need to be submitted are the passport, a birth certificate if it's available, and then the actual application form. Thank you. خب میگن که آره دیگه مهدی اینجا نشسته، از مهدی بپرسین. آره من ما آژانس مورد در واقع آژانس رسمی طرف قرارداد و مورد اعتماد این مدارس دولتی هستیم، بنابراین به راحتی میتونید از طریق اقدام کنید، هرچند که هر کی دوست داشته باشه رو سایتشون هم میتونه بره مراجعه کنه. خیلی خب، سال بعدی خانم دانیار یا آقای جاویدی نمیدونم، ضمن آیا قابلیت تغییر دبیرستان از ریچموند هیل به لندن وجود داره؟ May they transfer their children from some other school boards to London? Is it possible? Absolutely. Yes. So if the student has been studying in Ontario, it's very easy because we'll just take the courses they've already done and transfer them to us. If they're studying at another school, whether within Canada or internationally, that's still no problem. We'll review their transcripts and grant them equivalency credits. So if a student has already taken 2 math classes, we're not going to make them take those 2 math classes again. میگن که حتما میتونید ترانسفر کنید، به خاطر اینکه توی انتاریو باشه، چون تو استان دیگه قضیه فرق میکنه، همونطور که گفتم سیستم آموزش استانی است. توی انتاریو باشه به راحتی میتونید منتقل کنید، واحدی که گذروندید نیاز نیست دوباره تکرار کنید. خیلی خوب. چطور اطلاعات کامل از خودتون بگیرم؟ از ما چیز کنید دیگه، در واقع روی پیج اینستاگرام ما میتونید آدرس سایتمون رو ببینید، فرم آنلاین پر کنید و میتونید تقاضای مشاور رایگان بدید، ما حتما در خدمتتون هستیم. خب خانم زهرا گفتن برای اینکه شانس ویزا شدن رو بالا ببریم برای میدل اسکول باید چیکار کنیم؟ اینو من میگم، خیلی مدرسه ها تو حوزه ویزا وارد نمیشن. پسر من کلاس 4 ولی برای پایان سال 6 میخوام اقدام کنم، خودم برای دکترا روانشناسی شرایط چطوره؟ کلاس 4 که خیلی معمولیه همونطور که گفتن، منتها برای خودتون شرایط خاصی است، باید با هم در یه استادی پلن خوب داشته باشیم که با هم مچ بشه، جدا بحث می‌کنیم، خیلی بحث مدرسه این نیست. خب از آیا قابلیت تغییر دبیرستان اینا رو گفتم، عقب افتادم سوالا. Sorry, it's too late for you because I promise you to that I can. No problem. Okay, sorry. So you know, lots of questions. I'm trying to. I'm happy to answer them. Any questions? Thank you so much. Thank you so much. So دختر من کلاس 11 چطور میتونم همراه مادر ثبت نام کنم؟ کلاسشو که ثبت نام میکنه همونطور که گفتن، حالا همراه مادرش میشه موضوع ویزا که من بعدش صحبت میکنم. اگه خودم بخوام با دخترم باشم دبستان میرم میتونم اجازه کار بگیرم. اجازه کار خیر، شما به عنوان توریست وارد میشید، ولی بعدا میتونید شرایطتون تبدیل کنید که اجازه کارم بگیرین اگه ویزا صادر بشه و اما کلاس آنلاین باشه شهری به اندازه حضوری. The next question is that if the September classes or for February the classes would be on the online shapes, how about the tuition fees? Do you take the same tuition fees that you're taking? It is the same tuition fees, yes. اوکی، سو بچه شهریه هیچ فرقی نمیکنه. آیا بچه‌ای که پیش خانواده میمونه هزینه‌اش ثابته؟ منظورتون رو نفهمیدم. آموزش در مدرسه‌های دولتی خصوصی چه فرقی داره؟ اینو من بعداً میگم. اینا چون دولتی ان بذار دولتی ازش استفاده کنید از حضورشون. لطفاً سوال کنید. بنده پسرم گرید 10 ریچموند هیل پذیرش گرفتم، ویزا شده، میتونید لندن برید؟ آره من عرض کردم میتونیم. یعنی سوال کردیم گفتم بله. اگه سپتامبر آنلاین باشه که خب بله گفتم ممکنه. ما مارچ کارهای ثبت نام کردیم، درخواست ویزا دادیم، با این شرط چقدر طول میکشه ویزا بدین؟ ایشون جوابی ندارن براش، ولی واقعا جواب مشخصی هم برای ویزا وجود نداره. اگه همراه خانواده‌اش باشه چی در مورد چند قلوها شرایط دبستان و مهاجرت خب فرق نمی‌کنه بچه‌ها. هزینه ها به چه صورت عرض کردم؟ دخترم اول دبستان بود، اگه برای سپتامبر غیر حضور باشه ویزا صادر می‌شود. در مورد دبستان I believe we are good for questions. Okay. Most of our are almost same. And actually, I have to say, most of them are about the visas that I'm trying to talk about it after joining you. So I believe right now we have all answers from you, and thank you for your time. My pleasure. Thank you. Yeah, you know, it was great for us. Even for me, because we all are
interested about the new policies and protocols about the COVID. Hopefully everything going well. Hopefully everything going better for next month. And as I know any information about the new protocols, I'll let you know, and then you can share the information. Awesome, thank you. With everyone. Awesome, thank you so much. So it was great session for me. I really appreciate you for joining us. And I wanna ask you if we had some, because we are planning to have a actual webinar, not on Instagram, but something more official. I want to ask you to join us to that. Awesome, thank you so much. Thank you. Thank you, and thank you for joining us. Have a great day, Sarah. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye. خیلی خوب. ممنون که با ما همراهید. من سعی میکنم خیلی اذیتتون نکنم. سوالی که راجع به ویزا بود رو سعی میکنم توضیح بدم، وقت بیشتری هم نگیریم. سوالای راجع به ویزا رو من همینطور که شما اونجا بود من سعی کردم همزمان فقط یادداشت نکته برداری کنم که اقامت از طریق تحصیل فرزند رو من بگم. اینو بدونید که در واقع تحصیل شما از طریق تحصیل فرزند شما هیچ مزیت اقامتی خودش فی نفسه به شما نمیده. یعنی اینکه اگه فرزند شما 10 سال هم اینجا درس بخونه هیچ چیزی به شما نمیدن، شما همچنان یه توریستید. اوکی، ولی در واقع زیرکی شما در پلنی که میخواید داشته باشید بیاید کانادا اینه که این به استناد تحصیل فرزند وارد کانادا بشید. اون وقت سعی کنید استاتوس خودتون رو اصطلاحاً یا شرایط خودتون رو، شرایط قانونیتون رو تغییر بدید به اینکه مثلا شما اول به عنوان توریست و مادر مثلا بچه وارد شدید، بعد خودتون برید یه پذیرش کالج بگیرید اینجا، حالا شما دانشجویید. جالب بدونید وقتی شما دانشجو میشید حالا شهریه مدرسه رایگان میشه. الان 14,000 تایی که گفتن رو شما سیو میکنید. به چه ترتیب؟ به این ترتیب که 14,000 تا رو به جای که بدید مدرسه بچه اون روز میدید مدرسه خودتون، همون سال قبول نمیکنن و بعد برید سال بعدش بیاید. یعنی اگه پولی داده باشید دیگه بر نمیگردونن. اگه بگید من استاتوسم تغییر کرده، برید بعداً بیاید و بعداً به عنوان یه دانشجو بچه‌هاش تو کانادا میتونه در مدارس دولتی رایگان درس بخونه و این از اون موقع است که شما استارت میزنید شرایط اقامتی خودتون رو. چطور میتونیم برای من میخوام اگه سوالی راجع به ویزا بود و جا انداختم اون موقع نمیشد، میخواستیم وقت صرفه جویی کنیم چون قول داده بودیم که کمتر از زیاد وقتشون رو نگیریم. اونجا نپرسیدم، میخوام بپرسم ببینم چیزی جا انداختم یا نه. من فکر میکنم موضوع اصلی راجع به ویزا همین بود، یعنی در واقع همراهی والدین با بچه ها. اینم بدونه که یه موضوعی به نام کاستودینشیپ هم وجود داره در تحصیل در کانادا. جدایی از اینکه والدین همراه بچه هستن یا نه، اصطلاحاً یک قیم کانادایی نیازه که با بچه باشه، تو کانادا باید باشه، تو همون شهری باید زندگی کنه که فرزند شما درس میخونه. خوبه که یکی از اقوام یا دوستای باشه که بهش اعتماد دارید. اگر نشد یا کسی نبود، مؤسسه های مورد اعتماد رسمی هستن که این مسئولیت رو میپذیرن. اونها باید در واقع قیمومیت بچه رو، اصطلاحاً بهشون کاستودینشیپ، اون رو بپذیرن و اون به این ترتیب شرایط قانونی فراهم میشه. من امیدوارم که جلسه خوبی رو پشت سر گذاشته باشیم با شما. امیدوارم اطلاعات خوبی گرفته باشید. با ما همراه باشید. سعی میکنیم هر هفته تو حدود همین ساعت‌ها لایو بذاریم با مسئولین مدارس، دانشگاه‌ها، کالج‌ها و حتی ایرانی موفقی که تو حوزه‌های مختلف رشته‌های تحصیلی کار کردن اینجا هستن. وقت شما بخیر باشه. خداحافظ.